در این ویدیو یک بار برامش یاد میگیری که کندلیستیک ها چی هسته و این کندل هایی که شما هر روز میبینین چی معنا میده. چی وقت باید خرید بزنین وقتی کندل رو ببینین، چی وقت باید فروش بزنین. وقتی کندل شما میبینین این بیانگر یک سری از داده ها هسته، یعنی برای شما نشان میده که این کندل قیمت به کدام طرف میبره، یا قیمت رو به بالا میبره یا اینکه قیمت رو به پایین میاره. و یکی از بحث های خیلی مهم داخل تحلیل تکنیکال اینمی است که شما بفهمین کندلیستیک ها چی کار میکنن و چه قسم شما میتونید از استفاده بکنید. اگر شما بفهمین شما به یک تکنیکالیست میگیم که تکنیسیان تبدیل میشین. تکنیسیان مربوط کسایی که تکنیکال کار میکنن هستن. حالا من برای شما در مورد از یا میگم مکمل سیر پودینیش برای شما میگم، مثل جمع، ضرب، تفریق و ضرب نه، جمع، منفی، ضرب، تقسیم. 4 چیزی که همیشه وقت به زندگی به درد شما میخوره که دیگه‌اش به درد ما اصلا نخورد. ساین و کوساین هایی که خوانده بودیم دیگه بس اصلا نمیریم. و اینمی 4 دلیلی که برای شما میگم از همه مهمترش هسته و از همه کده پرکاربردتر هسته. یعنی که شما هر روز از این کندلا میبینین و اگر شما بتونین تفکیک بکنین و تشخیص بدین، شما میتونین که پیدا بکنین که قیمت به کدوم طرف میره. داخل این ویدیو شما از 0 تا 100 کندلیستیک ها را میفهمین و دیگه نیاز به دیدن کندلیستیک ها ندارین. تمام چیزی که شما نیاز دارین به خاطر فهمیدن کندلیستیک ها داخل این ویدیو است. یک بار برامش یادش بگیرید. بریم ببین روی چارت و همچنین بریم پرزنتیشن ببینیم که چه قسم شما میتونین یاد بگیرید و چه قسم برای شما به درد بخور است. شروع میکنیم به نام خدا. خدا کنه که تمام شما جور و صحتمند و سر حال باشین. لزوم یادگیری کندلیستیک ها وضعیت بهتری از چارت را به ما نمایش میگذارند. مهمترین ویژگی کندلیستیک ها را میتوان در قیمت باز شدن، قیمت بسته شدن، بالاترین قیمت و پایینترین قیمت اشاره کرد. حالا بهتون شرح میدم تمام شه. تحلیل کندلیستیک با توجه به ویژگی‌هایی که دارد در بحث روانشناسی بازار بسیار مورد توجه قرار میگیرد. نه اگر شما بفهمین که کندلیستیک ها چی است، تمام روانشناسی بازار میتونین که پیدا بکنین و یکی از راهش سادهش است. معرفی ساختار کندلا. ساختار کندلا چی است و چه قسم شما میتونین یک کندلا پیدا کنین که کندلا با دارای مثلا 4 بخش میباشه. می بخش ها رو باید شما بفهمین. یک، هر کندل از 4 جزء اصلی تشکیل شده که 4 بخش است. اولش قیمت باز شدن، از کجا قیمت باز میشه، مثلا یک قسمت قیمت باز میشه. قیمت باز شدن مثلا اینجا است. قیمت بسته شدن اینجا می باشه. بیشترین قیمت مثلا میتونه که اینجا بوده، بیشترین قیمت دیده اینجا البته باز شده، اینجا بسته شده و اینجا قیمت بوده بلندترین قیمت بوده. خط نظر خوبش نیست ببخشید. بعدش کمترین قیمت اینجا مثلا کمترین قیمت در نظر میگیریم ما. حالا شما میبینید که مثلا کندل نیست و شما قسم کندل تا اول ندیدین ولی ترسیمش داخل بازار چه قسم می باشه. یعنی کندل شما میرین مثلا 4 چوکات برش بسته میکنین که بدنه کندل شد و این های بالا که از یک شادو اینجا و یک شادو هم اینجا را ما براتون پاک میکنم. بلندترین قیمت اینجا بود، پایینترین قیمت اینجا بود و اینم بدنه کندل است که یک کندل تشکیل پیدا کرد. تمام بس 4 چیز: باز شدن، بسته شدن، بلندترین قیمت و پایینترین قیمت. تمام. این ساختار یک کندلیستیک است که در این درس شما میتونید دیده کندلیستیک ها را بر حسب اینکه قیمت بسته شدن کندل کلوز نسبت به اولین قیمت اوپن چی موقعیت دارد، بیشتر یا کمتر میتونید به کندل را به دو گروه زیر تقسیم بندی کرد. یک کندل سعودی بولش و یک کندل نزولی بیرش. چرا ما بولش میگیم؟ به خاطر که گاوی است و زمانی که گاو جنگ میکنه با شاخه خود از پایین به بالا میزنه. و چرا بیرش میگیم؟ به خاطر که بیرش یا مخرس از بالا و پایین همراه با دستای خود جنگ میکنه، نه که دست جنگ میکنه همیشه وقت، یعنی از بالا و پایین میبره. و در مورد از یک ویدیو داخل یوتیوب ساختیم، شما میتونید ببینید. اصطلاحات کریپتو هست که بهتون پیشنهاد میکنم که ویدیو یوتیوب ما رو حتما برین ببینید. در مورد همین چیزا صحبت کردیم که شما متوجه شید در مورد بیریش چی است، بولش چی است، نمیدونم تو د مون چی است، نامای مختلف داره. کندل نزولی است. چرا؟ به خاطر که سرخ است. کندل سعودی است. چرا؟ به خاطر که کندل سبز است. حالا چرا کندل سرخ شده و چرا کندل سبز شده؟ صفحه گذشته خواندیم اوپن، کلوز، های و لو. بلندترین قیمت، پایینترین قیمت، باز شدن و بسته شدن. قیمت اینجا باز شده، اینجا هم بسته شده. اینم لویش است اینجا و اینم هایش است که رسم براتون نمیکنم. چرا این قسم شده؟ به خاطر که قیمت اینجا باز شده، قیمت یک بار بردن رو به پایین، ولی قیمت از اینجا
جایی که باز شده بوده با جایی که بلندتر از او بوده بسته شده. وقتی از قیمت اصلی خود بلندتر بسته میشه به این معنی است که روند سعودی بوده، خریدارا زیاد بوده. چون اینجا قیمت باز شده، مثلا قیمت $10 بوده، قیمت بسته شده $15، قیمت پایین باز شده، بالا بسته شده و این را به نام کندل سعودی یاد میکنن. چون قیمت باز پایین بوده، قیمت زمانی که بالا میره بسته میشه رنگ کندل سبز می باشه. چرا سرخ می باشه و این بازار چرا برای ما نشان میده که قیمت رو به پایین رفته؟ چون اوپن اینجا بوده، قیمت یک بار رفته رو به بالا، اینجا رفته، ولی باز قیمت از اینجا سودا کردن تا به اینجا که کلوز، حتی پایینتر از اون رفتن، ولی اینجا پس خرید زدن، قیمت آمده اینجا بسته شده. اوپنش اینجا بوده، بلندترین قیمت را دیده که اینجا بوده، پایینترین قیمت هم اینجا بوده و اینجا بسته شده. از بالا باز شده و پایین بسته شده، یعنی قیمت $15 بوده $10 شده، یعنی از بالا و پایین رفته. پس رنگش باید سرخ باشه، یا رنگ سرخ همیشه وقت داخل بازارها برای ما نشان دادن قیمت پایین نشان میده و رنگ سبز قیمت بالا رو نشان میده. اما قسم بولش و بیوریش است. کندل سعودی بولش از منظر شکل کندل چگونه می باشه؟ یک، قیمت آخرین معامله بزرگتر از قیمت اولیه معامله می باشد. دو، بدن کندل تو خالی می باشد، اشاره به رنگ سفید کندل. نکته در بعض موارد از دیگر رنگ ها نیز در رسم کندل های سعودی استفاده می شود. آبی، سبز، سیاه نشان دهنده مثلا روند نزولی می باشه. آبی و سبز و سفید نشان میده که قیمت بلند رفته بوده. این در مورد رنگاش از بعضی جاها هر کس دیدای مختلف داره و هر کس خوش است. مثلا من میخوایم 4 دمه رنگ سرخ اگر مثلا کندل نزولی باشه برای من رنگ سیاه نشان میده و کندل اگه سعودی بود برای من رنگ سفید نشان میده. و مثلا خاص شخصی خودم شما میتونین که در تریدینگ ویو برین را تغییر بدین. و این بازم بگم ام حرفایی که مثلا که لو است، اوپن است، کلوز است، های چرا رنگ سبز شده؟ به خاطر که اینجا باز شده و اینجا بسته شده، قیمت از پایین به بالا رفته. از منظر روانشناسی کندل یک، جو خرید حاکم است. چرا جو خرید حاکم است؟ چون قیمت بالا رفته است. وقتی قیمت بالا میره، چون خریدارا زیاد از قیمت بالا میره، خریدار وجود داره که قیمت بالا میره و زمانی که قیمت بالا میره به این معنی است که کندل ما سبز می باشه. خریدار کنترل بازار را به دست گرفته، چون قیمت از پایین باز شده بالا بسته شده و خریدارا زورتر هستن. مثلا ما شما مکتب رفتیم، یک وقت جنگ میشد، نه باز نامنامه میشد که تو کوچه برای مکت کار دارن، تو سرک برای مکت کار دارن، تو میرفتی دوستای خود جمع میکردی و میرفت دوستای خود جمع میکرد. بعدش بین دو نفر دو تیم جنگ میشد، یک تیم 10 نفر بود، یک تیم مثلا 5 نفر بود. تیم 10 نفره زور بود برای 5 نفره، چون 10 نفر کلان بودن و این طرف هم 5 نفر خرد بودن یا 5 نفر کلان بودن، ولی تعداد از اونها زیاد بودن. اونها همیشه وقت در جنگ‌ها یا در هر کار دیگه که تعداد زیاد باشه میتونه که برنده شوه، احتمال زیاد داره که کسایی که تعداد کم داره را ببرن. میگیم که مثلا 10 نفر یک ریسپون یک طرف گرفته و 3 نفر ریسپون اون طرف گرفته، این هر دوشون هم کش داره. به نظر شما کی برنده میشه؟ طرفی که 10 نفر داره یا که طرفی که 2 نفر داره؟ بدون شک اون طرفی که 10 نفر داره، چون قوت زیاد به طرف 10 نفر است، پس کش میکنن طرف خود. این شکل وقتی ما 20 دانه خریدار داشته باشیم و 5 دانه فروشنده داشته باشیم، قیمت میره رو به بالا، چیز طبیعی است. کندل نزولی از منظر شکل کندل قیمت آخرین معامله کوچکتر از قیمت اولیه معامله می باشد. بدن کندل توپر می باشد، اشاره به رنگ سیاه کندل. نکته در برخی از موارد دیگر رنگ‌ها نیز رسم کندل نزولی استفاده میشه، سرخ و سیاه استفاده میشه. هر کس گفتم شخصی فرق. از منظر روانشناسی کندل جو فروش حاکم می باشد، فروشنده کنترل بازار را به دست گرفته است، یعنی که فروشنده قوی تر است، تیم فروشنده فعلا قوی تر است. این طرف فعلا که 10 نفر بود، اون طرف 2 نفر بود، این طرف 10 نفر مونده، ولی اون طرف ریسپان 20 نفر دیگه جمع شده، یعنی 22 نفر اونجاست و 10 نفر اینجاست، پس 20 نفر برنده میشه. نه اینجا از خود قیمت پایین اومده به خاطر که فروشنده زیاد بوده و قیمت رو به پایین آوردن. اینجا مثلا 22 نفر بوده، اینجا هم مثلا کسایی که میخواستن بخره حالا مثلا 10 نفر بوده. خب تعداد از اینا زیاد است، تعداد از کم است. هر کدوم از که $100 مثلا یا مثلا به $100 سودا کرده باشن و اینا به $100 خریده باشه، پس حجم معاملاتی از اینا زیادتر است و اینا برنده است. معرفی ساختار کندلا. کندلیستیکا ساختارش بازم براتون گفتم که اوپن است، کلوز است، لو است و های است. این شکل است، تمامشان به این قسم بسته میشه و این در صفحه قبلی براتون گفتم. و چرا سعودی است؟ قیمت بالا رفته. چرا نزولی است؟ به خاطر قیمت پایین آمده. اینجا فلسفه چی است که قیمت از اینجا شروع شده، اما تیم از اینا قوی تر بوده، پایین آورده چون پیسه زیاد داشته. و این طرف چرا بالا رفته؟ چون تیم از اینا قوی تر بوده و نفر زیاد خریداری کرده، قیمت به بالا برده. سایه دوم شادو و بادی. سایه شادو یک دیگر از اعضای مهم کندلا میباشه که در تفسیر روانشناسی بازار اهمیت بسزایی دارند. نکته: معمولا سایه بلند و
وضعیت هیجان بازار اشاره میکند. بدنه یا بادی به فاصله بین شروع و پایان معامله میپردازد که در روانشناسی بازار باید به آن توجه بسیار داشت. نکته مانند سایه ها، بدنه کندل نیز از جمله اعضایی است که در روانشناسی بسیار تاثیرگذار است. با توجه به وضعیت بدنه و سایه شم ها میتوان شم را تفسیر کرد. حالا سعی کنید خواندم نفهمیدی که چی گفتم. نه نرمال است، عادی است، کلا یک قسم می باشه. خودم قسم بودم. اول اینی جایی که براتون اول رسم کشیده بودم. نه این به نام چی یاد میکنن؟ با اینکه براتون درستی رو بکشم. این به نام بدنه یاد میکنن یا به نام بادی. و اینا رو به نام چی یاد میکنن؟ به نام شادوها. یعنی چی؟ اگه این رنگ از این سبز بوده باشه، اگر رنگ از این فرض کنیم که سبز بوده باشه، قیمت اینجا باز شده و قیمت رفته اینجا بسته شده، اینا پس چی نامیده میشه؟ شادوها. چرا شادوها اینجا پیدا شدن؟ شادوها دلیلش چی بوده؟ چون زمانی که قیمت اینجا اوپن شده، یک بار فروشنده زور خود زدن، قیمت پایین آوردن، ولی پس فروشنده از اینجایی که فروش کردن، پس فروشنده قیمت بردن رو به بالا. قیمت بردن رو به بالا تا اینجا میخواست بسته شود، ولی اینجا فروشنده باز یک کمک زور شده، قیمت آوردن پایین، ولی بازم فروشنده ضعیف بودن و خریدارا قوی بودن، قیمت رو بالا بردن. متوجه شدین که اینی را به نام بادی یاد میکنن و اینی را به نام شادوها یاد میکنن. فقط خلاص چرا شادو شده؟ به خاطر قیمت از یک جا باز شده، روند مثلا سعودی بوده، اینجا قیمت باز شده، قیمت بالا رفته، از جایی که باز شده کمک پایین آمده بوده، فروشنده ها زور خود زدن، آخرین زور خود قیمت پایین آوردن، پس دوباره بالا بردن. اینمی پایین آمدن تا جای اوپن رسیدن شادو میگن. وضعیت بازار شناسایی میکنیم، احتمال شکل گیری سقف و کف و ادامه روند، بررسی کانال‌ها شکل گرفته در موقعیت مذکور، تصمیم گیری خرید و فروش و یا نگهداری. این وضعیتش نشون میده که شما کدام مراحل رو باید به نظر بگیرین، بخونین، ببینین که برداشت میکنین نمیکنین. اگر برداشت نمیکنین بهتون شرح میدم که چه قسم این کار انجام بدین. وضعیت بازار رو شناسایی میکنیم، میبینیم که روند به کدام طرف روان است. روند ما صعودی است، روند ما نزولی است. با درسایی که در گذشته خواندین، اینا یاد گرفته رایستین، با همین درس‌ها که خواندین، امیار مد نظر میگیرین، شما میتونین بفهمین که روند به کدام طرف روان است. فقط تایم فریم هایتون خرد و بزرگ می‌بینید. در مورد تایم فریم هم صحبت خود کردیم. ادامه شکل گیری سقف و کف، ادامه روند. اینا باید شما پیدا کنین که بازار اینجا رنج است، یعنی یک جای سقف و کف زده است، یا اینکه بازار ادامه روند است، مثلا قیمت آمده پایین پس دوباره بالا میره، پس پایین میره، دوباره قیمت رو بالا میره. و این مثلا یک روند موشما و این ما شما باعث یک روند میشناسیم. میشه که روند نزولی است. درست است. با روند که نزولی باشه سقف کف پایینتر میزنه و این یک روند نزولی است که در پلیلیست این پرایس اکشن ما این تمام از اینا مکمل صحبت کردیم، برین حتما ببینینش. و این میره توسط کانال شما میتونید پیدا بکنید. بررسی کانال ها شکل گرفته در موقعیت مذکور. در موقعیت مذکور مثلا اینجا میباشه، اینجا میباشه، مثلا اینجا میباشه، اینجا میباشه. موقعیت مذکور شما میتونید که برای شما پوزیشن بای یا سلمت یا بخرین یا بفروشین. مثلا اینجا اگر کاندل سرخ نزولی میبینین که قیمت رو پایین برده، شما اینو فروشنده نمیشین و قیمت میبرین رو پایین. اینجا متوجه شدین اینجا مثلا قیمت رو به پایین میبره. و اینجا مثلا اگر شما متوجه میشین که اینجا یک روند مثلا شکل گرفته و اینجا یک کاندل صعودی بول شما میبینین، میتونه که قیمت رو به بالا ببره. یه توسط کاندلا شما میتونید شناسایی بکنید. و همیشه وقت خرید و فروش تصمیمش شما میگیرید. میایم در بخش الگوی بازگشتی ریورسال پترن. الگوی برگشتی در باقی کاندل‌ها هستند که توانایی تغییر در وضعیت موج را دارند. نکته زمانی که سقف یا کف با این الگوها مواجه شده، احتمال تغییر روند وجود دارد. در گذشته در جایی که خرید و فروش میکنید، اینجا بسیار مهم است که در روندها پیدا میتونید، در سقف و کف پیدا میتونید. در جایی که مهم است شما میتونید پیدا کنید که اینجا بفروشید یا بخرید. نکات الگوی برگشتی همان زنگ خطر هستن، از قبل از شما برای تغییرات وضعیت آماده میکنن. یعنی زنگ خطر را برای شما چالان میکنن، در چشمتون میبینید و در گوشتون صدایش هم میشنوین که حریف ضعیف شده یا حریف قوی شده است. اگر شما مثلا جای خریدین میبینید که فشار فروش زیاد شده است، شما میتونید پوزیشنتون رو بسته بکنید و توسط کاندلا میفهمین که فشار فروش زیاد شده، فشار فروش کم است. تا این فریم های مختلف استفاده میکنین که برای شما کاندلیستیکا جواب میگه. با مقایسه الگوهای بازگشتی در سقف ها و کف ها و مقایسه آنها با دیگر قواعد تکنیکال میتواند به این نکته ببرید که احتمال تغییر وضعیت فعلی سهم یا اسید یا دلار یا یورو وجود داره. الگوهای مرد آویزان یا هنگینگ من. خصوصیات الگو: این الگو دارای سایه پایینی بلند می باشد یا سایه بالایی بلند می باشد. این الگو فقط در سقف وجود می آید. رنگ بدنه الگو مهم نیست. در صورتی که رنگ بدنه سیاه باشد، اعتبار الگو بیشتر می باشد. حداقل طول سایه باید 3 برابر بدنه اصلی باشد. هر قدر طول سایه بیشتر
بیشتر باشد اعتبار الگو بیشتر می شود. وقوع این الگو در سقف در یک روند صعودی می تواند خاطر نشان کنند که روند قبلی ممکن است به پایان برسد. هر قدر که بدن اصلی بالاتر از کندل‌های قبلی باشد احتمال پایان روند صعودی تقویت خواهد شد. اشاره به گپ قیمت. سایه بالایی نباید وجود داشته باشد یا اگر هم وجود دارد اندازه آن بسیار کوچک باشد. هر اندازه طول سایه پایینی بلندتر و طول سایه بالایی کوتاه‌تر باشد این الگو قطعیت بیشتری دارد. حالا این الگوها است که در موردش صحبت کرده رویستیم. چی کار میکنه؟ کار از چی است و دلیل چی است که اینا مهم است در مناطق عرضه تقاضایی، در مناطق کفهای کانال، در مناطقی که بازار میخواد واکنش نشان بده چرا از استفاده میکنیم زیاد؟ اولا ببین منظورشون از کوچکی اینی بود که اینا مثلا کوچک باشه و این هم بزرگ باشه 3 برابر ازی باشه. ببینید که 3 برابر است 4 5 برابر است تقریبا. فرق بین ازی و دیگه کندلا چی است؟ کندلا چی است که یعنی قیمت از اینجا البته خب قیمت رنگش سبز است یعنی از پایین بالا رفته ولی این شادو را میبینید اینجا که شادو اینجا با وجود آمده. قیمت اینجا اوپن شده فروشندگا بردش رو با پایین اینجا پایین برده ولی پس قیمت بردن رو با بالا در حالی که اینجا اوپن شده بود قیمت از اینجا هم بردن بالاتر و اینجا کلوزش کردن. یعنی چی که فروشنده ها زور بودن اول ولی در جا خریدارای زیاد آمدن. یعنی مثلا اون ریسپان میگیم ما این طرف 10 نفر بود اون طرف 22 نفر مثلا یا 20 نفر بود عاجل که این طرف 10 نفر دیگه آمد و ریسپان کش کردن طرف خود به ایمان است و این همچنان قیمت اینجا باز شده بوده کم بلند رفته اوپن کندل اینجا می باشه کلوز کندل هم اینجاست چون از بالا پایین رفته و این قدر دیگر هم پایین رفتن و خریدارا پس دوباره بالا بردن. این نوع کندلات در مناطق تقاضایی یا در کفای کانال یا مثلا شما فرض کنید دو تا کانال داشته باشین قیمت شکل میگیره اینجا در این مناطق این کندلا خوبتر جواب میده اینجا چون قیمت میخواست اینجا رو بشکنن رو پایین ولی پس دوباره قیمت رو به بالا بردن و برعکس از این مثلا به این شکل کندل در این مناطق ببینین میتونین که شورتش بگیرین یا جای شورت است برای بازار و اینی کانسپت مکمل است. چرا قسم شکل میگیره؟ چون مثلا اینجا که سبز است یک کندل سرخ اینجا شکل گرفته بوده قبل یک کندل سرخ بوده ولی یک کندل سبز انگولف اینجا شکل گرفته مثلا حالا به اندازه از مثلا اینقدر باشه که بعدا وقت شما تجربهتون بالا رفت متوجه میشین که اینجا اگری مثلا تایم فریم حالا فرض کنین 30 دقیقه‌ای باشه در 15 دقیقه اگه بین ببینین دو کندل به این شکل شما میبینین 15 یعنی کندل اینجا بوده پولوش یک کندل سبز دیگه که از این به بلندتر بسته شده و این شادو از کندل شده و اینجا هم بدنه این کم بلندی شده. یه سکلات زیاد چخور داخل از این نمیریم اگر خواستین شما در ویدیوهای بعدی حتما در موردش میسازیم ولی فعلا شما نیاز ندارین به این قسم زیاد گدوات بسازیم ویدیو رو نیاز شما ندارین فقط میشه بفهمین برای شما کافی است. و این الگوی چکش یا همر برگشت از کف است. خصوصیت الگو چی است؟ این الگو در کف با وجود می آید. اصطلاح چکش از اینجا آورده شده است. اصطلاح بازار چکش کاری شده است و قیمت پایینتر از این محدود نمیتواند بیاید. بدنه این الگو میتواند سیاه یا سفید باشد در صورتی که رنگ بدنه سفید باشد احتمال تغییر روند بیشتر است. هر چقدر بدنه کوتاه‌تر و سایه پایانی بلندتر باشد احتمال شکل گیری الگوی قوی است. این الگو همانند الگوهای مرد آویز احتیاج به تاییدی دارد. خیلی مهم است. هر اندازه قیمت بین کانال‌ها قبل و بعد به وجود بیاید الگوی برگشتی قوی‌تر ایجاد شده است. البته اینجا هنگینگ من نگفته که اینجا مثلا مهم است که در موردش باید بحث کنیم با منظور من اینجا بود که اینجا اگه کانال بوده باشه به این شکل اینجا کف کانال باشه و سقف کانال اینجا باشه شما میتونید اینجا مثلا لانگش ببینید ولی اگر روند پشت سرش باید ببینید که روند پشت سر صعودی است یا نزولی است از این خاطر پرایس اکشن هم پلیلیست باید 100% خلاص بکنین که موارد بفهمید و کندلستیکا فقط یک بخش از این است و گفتیم اگر روند شکل میره به این شکل سقف کف بر خود وصل میکنه میسازه و شما کندل چکش مثلا یا کامل همه که میبینید این قسمت اگر میبینین به این مناسب قیمت آمده پایین میخواسته اینجا را بشکنن رو به پایینی که پایین به ولی پس خریدارا فروختن داخل کانال آورده شه و اینجا کندل همه شکل گرفته و قیمت میتونه بعد از اینکه تاییدی شما اینجا کندل سبز دیگه میبینین اینجا ورود بکنین سابلاس بگذارین و یک به یک یا یک به دو برین فایده خود از بازار بگیرین. نکته مهم در رابطه با الگوی چکش همر همانند الگوی هنگینگ من این الگو نیز در کف نیازمند تایید میباشد. نکته در برخی از موارد تایید بلافاصله بعد از کندل برگشتی با وجود نمی آید. در این موقع باید رعایت محدود از ضرر منتظر تایید کندل های روز بعد بود. یعنی اگر شما روزمره ترید میکنید همیشه وقت تاییدی باید باشه. مثلا شما اگر کدام کندل حالا مثلا به این شکل میبینین بعد شما باید یک کندل سبز دیگه هم به این شکل ببینید
بغلش که شما بتونید اینجا ورود کنید و استاپ لاستون اینجا بگذارید. در صورتی که یک از این کندل میبینین، مثلا از این کندل مثلا شما دیدین و فرض کنید که یک عمر است، یعنی یا باشین که بتون خوبتر بکشن که بازار گله نکنین که استاد سنور برای ما درست نکشید. و بعدش یک کندل دیگه مثلا به این شکل رشد بده اینجا خودم چی معنا میده؟ هم خریدارا قوی است و هم فروشنده. برای کندل اینا مثلا 15 دقیقه‌ای باشه، شما در 30 دقیقه‌ای با کندل دوجی مثل ازی سر میخورین که به نام دوجی میگن. یعنی معلوم نیست که بازار کدام طرف میره و یک سردرگمی اینجا ایجاد میشه. و از این خاطر به این قسم کندل ببینین تاییدی ندیدین باز نکنین پوزیشن. لوگوی پوشا نزولی و صعودی اینا زیادتر در مناطق عرضه تقاضایی، کانالا، اسپایکا، در مورد مثلث‌هایی که هست، فلگ‌ها که هست میاین، یا هم در مناطقی هست که بازار چندین وقت قبل در اونجا واکنش نشان داده و یک بار دیگه هم میخواد واکنش نشان بده. در مجردی که شما با این قسم کندل میبینین میتونید بعد از تاییدی که اینجا داده میتونید قیمت بالا برین و اینجا بعد از تاییدی میتونید که قیمت پایین میره و برین شورتش بگیرید. و اینجا نامش پوشای صعودی، پوشای نزولی، بیرش انگولفینگ پترن، بولش انگولفینگ پترن است. یعنی تمامش نشان دهنده همون کندلیستیکای قبلی که ما در چند دقیقه اول خواندیم اونم واسطه، فقط نامشون تغییر میکنه و شکلایشون تغییر میکنه. مثلا احمد از افغانستان، همو احمد از افغانستان است. احمد در روسیه، همو احمد است. فقط نامش تغییر، احمد در روسیه شد، زبان روسیه فعلا میفهمه، ولی همو احمد است. احمد آلمان آمده، همو احمد است ولی زبان آلمانی میفهمه. امریکا رفت، همو احمد است، فقط زبان آمریکایی یا انگلیسی میفهمه. یعنی کندل همو کندل است، فقط جایشان فرق میکنه، روندایشان، مشخصات و خصوصیاتشان کمک فرق. بس خلاص. ولی بیرش انگولفینگ گفتم تاییدی باید داشته باشه که اینجا تاییدی است. تاییدی بعدش اینجا مثلا ورود که اینجا استاپ لاس بزنید و اینجا هم باید تاییدی داشته باشه. همیشه وقت تاییدی، بعد از تاییدی شما میتونین که برین بالا، در غیر صورت نمیتونین. و این حتما از روی شک عکس بگیرین، پیش خود نگاه بکنین یا این ترسیم بکنین در کتابچه هایتان که یادتان نره. این که از ویدیو مکمل اسکرین شات بگیرین، جایی که مهم است بعدش برین در خانه تکرار کرده برین تا اینکه یاد بگیرین. همیشه وقت باید تاییدی داشته باشین. اینجا بیرش انگولفینگ است. ببینید بعض اوقات مثلا 3 4 کندل، یک کندل، 2 کندل، 3 کندل، یک کندل بسیار بزرگ مثلا ازی اینجا رخ میاد. این کندل بسیار بزرگ است. شما اگه اینجا ورود بکنید منتظر تایید اینجا باشین، اینجا ورود بکنید و استاپ لاس اینجا باشه، منطقی نیست دیگه. کفا اینجا می باشه، یکی بر یک هم نمیگیری، این پوزیشن باز نمیکنی. اینجا مثلا اگه انگولف دیدی، تاییدی دیدی، مثلا بی پین بار گونه است. اگه اشتباه نکنم کندل خرد است و اینجا مقدارم پین بار باید داشته باشه که اینجا تاییدی میته، اینجا ورود میکنی و استاپ لاس بالاتر از شادوی آخرین کندل اینجا شما میگذارینش و بعدش هم اینجا ورود زدین یکی بر یک، یعنی اگر شما 1% نقص میکنین 1% فایده بکنین. یعنی استاپ لاس و تیپی تان، اسل و تیپی تان باید یکی بر یک باشه مثلا در اوایل. بعدش مثلا یکی بر 2 که باید اینجا میزنه، از این قیمت پس بالا میاد. اینجا منتظر ببینین چرا قیمت بالا رفت، در صورتی قیمت پایین میامد. اینجا مثل یک دوجی وارد شده ولی اینجا یک پین بار زده. اینجا ببینین قیمت یک بار دفعه دوم بالا رفته، دفعه دوم اینجا بالاتر و این چکش قیمت رو بالا برده. اینجا اگه باشم ما پوزیشن نمیگیرم، اینجا اگه یکی بر یک بسیار دور میشه باز نمیگیرم، ایش هم نمیگیرم، فقط اینجا رو گرفتم و اینجا میتونستم که ما یک پوزیشن بگیرم، یکی بر یک هم اینجا بفروشم میشه. یعنی این قسم میتونید بفهمید. و این یک بولش انگولفینگ است که در مناطق تقاضایی مثلا فرض کنید اینجا یک سطوح عرضه و تقاضایی است برای شما و اینجا شما یک کندل میبینین، بعد از تاییدش اینجا ورود یک بر یک اینجا میباشه که میفروشین و بعد از کندل ازی کندل یعنی کندل های ریورسال است، شما میتونید منتظر باشین اینجا کندل تاییدی دیگه اگر میتونید ببینین، بعدش که قیمت برین پایین استاپ لاس اینجا بگذارید و همونطور که امرایش پایین این فلسفهش است. کندل های دوجی چی است؟ نه براتون گفتم کلوز هایشان اردوشان بسیار به یکی دیگه خود چسبیدگی است، دارای بدنی کوچک با سایه زیاد و در حالت مطلوب قیمت باز و بسته شده یکسان است، نشان دهنده برابر قدرت خریداران و فروشنده است. طرف 14 نفر طرف است، 14 نفر طرف یو طرف کش میکنه و این طرف کش میکنه، ریسپون هر طرف کش میکنه، هیچ کس هم برنده نمیشه چون قدرت یکی است، کلشون یک رنگ هستن. اینجا اوپن شده و اینجا کلوز شده، نشان دهنده بی‌ثباتی، نشان دهنده از این است که بازار اصلا معلوم نیست کی زور است. منتظر تاییدی باید باشین که اگه این گلف بزرگ مثلا اینجا بزنه براتون رنگ اینجا سرخ است یا سبز باشه، یا اینکه مثلا پوینتر از اون مثلا تا این گلف بزنه که نشان میده که بله فروشنده فعلا زور هستن. و این شکل اینجا باید مثلا قیمت یک این گلف بزرگ برای شما بزنه که شما ببینید با این بالغ قیمت میتونه بالا بره که سلاس اینجا بزنید و اینجا ورود برش بزنید. دوجی ها هست، یعنی معلوم نیست کی زور است. کندل اینجا باز میشه،
اینجا باز میشه، اینجا بسته میشه، اینجا باز میشه، اینجا بسته میشه. یعنی معلوم نیست کی زور است. نکات دوجی 50% ادامه دهنده و 50% برگشتی است. 50 50 است. معلوم نیست کدوم طرف روان است. هر دوش هم 50 است. نه معمولا این کانال در نوع اساسی مثل سقف و کف یا لول های مهم فیبوناچی تشکیل می شود که فیبوناچی را مقدسات کار در موردش نمیکنه، بسیار استفاده میکنن از پیشش. معمولا چند کانال دوجی کنار هم تشکیل می شوند و نشان دهنده به تصمیم بازار است. بهتر است بعض دوجی منتظر کانال تاییدی باشیم که براتون نو گفتم. همیشه وقت منتظر تاییدی باید باشیم. نام این الگوی کندلی چی است؟ لطفاً در پایین در بخش کامنت برای ما کامنت نوشته بکنین. دکتر آوره حتما در پایین برای ما در کامنت نوشته بکنین که الگو را به نام چی یاد میکنن. همین چند دقیقه پیش شما درسش خواندین، 100 دفعه هم گفتیم که الگو چی است. یعنی دیگه باید 100% بفهمید که الگو به نام چی یاد میشه. و این هم بود درس مکمل کندلیستیکا که از 0 تا 100. حتی اگر هیچ چیز نمیفهمیدی بعد از این ویدیو باید بفهمی کندلیستیکا چی است. اگر بازم نمیفهمی ویدیو رو دوباره ببین، 3 بار 10 بار 100 بار ببین. اگر نفهمیدیم مشکل نیست. خودم در اول نمیفهمیدیم که چی است. چندین بار ویدیو رو میدیدم تا اینکه میفهمیدم. و برات پیشنهاد میکنم که ویدیو رو حتما چند بار ببین تا اینکه خلیفه شوی، تا اینکه ملا شوی، تا اینکه استاد شوی داخلش. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.